ادامه خبرها. پلیس در ولسوالی انجیله هرات دو زن را به اتهام قتل بازداشت کرده است. مسئولان امنیتی در هرات میگویند این دو زن متهم هستند که پس از مشاجره لفظی یک زن را با چاقو به قتل رساندند. آنگونه که سخنگوی پلیس هرات میگوید بررسی ها از نزد این خانم ها جریان دارد. از سوی دیگر پلیس هرات یک مردی را بازداشت کرده که پسرش را با چاقو به قتل رسانده است. بازداشت دو زن به اتهام قتل در هرات. این زنان متهمند که پس از مشاجره لفظی یک زن را با چاقو به قتل رساندند. پلیس هرات میگوید این رویداد در منطقه مسلخ در ولسوالی انجیل این ولایت روی داده است. آنگونه که سخنگوی پلیس هرات میگوید این زنان اندکی پس از قتل از سوی نیروهای امنیتی بازداشت شدند و اکنون بررسی ها از نزد آنان جریان دارد. پلیس قمندانی امنی ولسوالی انجیل امروز دو خانم را به زن قتل یک خانم بازداشت کردند. این خانم قسمی ای به قتل رسیده که بعد از یک مشاجره لفظی که بین این دو خانم دیگه که گویا همسایه های از اینا هستند رخ میده و در نتیجه این خانم والی عزیب حمله صورت میگیره از طرف دو خانم دیگه و با ضربات چاقو که بر بدن این خانم وارد میشه متاسفانه به قتل میرسه. تا هنوز دلیل این قتل مشخص نشده است، اما مسئولان امنیتی در هرات میگویند بررسی ها به خاطر روشن شدن این مسئله جریان دارد. از سوی دیگر صبح روز شنبه یک مرد پسرش را به وسیله چوب به قتل رساند. پلیس هرات میگوید این رویداد در منطقه خیرآباد شهر هرات روی داده است و قاتل از سوی نیروهای امنیتی بازداشت شده است. آنگونه که سخنگوی پلیس هرات میگوید این مرد اعتراف کرده است که به دلیل معتاد بودن پسرش را به قتل رسانده است. او همچنان به پلیس گفته است که پسرش به دلیل اعتیاد دست به سرقت اموال مردم میزده است. پرسنل ماموریت سمت 11 پلیس امروز یک فرد و زن قتل پسر از او بازداشت کردند. این فرد قسمی بچه خود به قتل رسانده که با ضربات چوب که بر بدن از او وارد کرده بوده ایر از بین برده و این رویداد در منطقه قبول دراز مربوط نایی 11 شاروالی اتفاق افتاده. اختلافات ذات البینی و مشکلات خانوادگی در ولایت هرات همواره باعث این گونه رویدادها شده است. مسئولان امنیتی در هرات میگویند خیلی ها به خاطر انتقام گیری دست به قتل میزنند. اما سخنگوی پلیس هرات تاکید میکند که بیشتر عاملان این گونه قتل ها از سوی نیروهای امنیتی بازداشت شده و به اداره های عدلی و قضایی معرفی شدند.